شرکت اینجا تو صاف شدی. بیر همه چطور بیاد درد بده شاکر خیلی آن بود. رو بامون شما
چی؟ دادی کمو حالا دولو لا خبر من سعی مرده اینا تو بازوی چهت نسوری دولو اینا داشته بس برو باید پس تصدیح نکنی همون هم برگونش یه پاغونه بس تموم میکنم اما